رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید 5 چیز است که وقتی که شما بر او 5 چیز مورد امتحان گذاشته شوید و شما آن را درک نکنید. اول، لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. الحديث. سامعین گرامی و شنوندگان دین دوست و متدین، امیدوار هستم که جور و صحتمند و لباس عافیت بر تن داشته باشیم. یک حدیث زیبای رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان فرموده، گویا که رسول الله صلی الله علیه و سلم زنده است و حالات امروزه من و شما را دیده تحلیل میکند. یک تبصره زیبای بیان فرموده. ای کاش که من و شما این حدیث را بشنویم و بشنویندن این حدیث ایمان من و شما، یقین من و شما، اراده من و شما به رسول الله صلی الله علیه و سلم زیاد شود. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید 5 چیز است که وقتی که شما در آن 5 چیز یا بر او 5 چیز مورد امتحان گذاشته شوید و شما آن را درک نکنید، و ما به الله پناه میبرم که او 5 چیز شما را بیاید و شما آن 5 چیز را درک نکنید. اول، لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها. وقت زمانی که در هر قوم فحاشی عریانی عام شود، فحاشی عام شود حتی که اعلان میکند. برای فحاشی فاحشه خانه ها جور میکند، برای فحاشی اشتهارها باز میکند، برای فحاشی دکان ها فابریکه ها جور میکند. وقت زمانی که این گناه در بین ملت، در بین قوم عام شود، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که الا فشا فیهم الطاعون، الله تعالی بر بالای آنها مرض طاعون را مسلط میکند. مرض طاعون خطرناک بیماری است که علاج او حتی الامکان در قرار نمی باشد. وقتی که قوم فحاشی را عام بکند، الا فشا فیهم الطاعون. امروز تمام دنیای کفر در مقابل الله ایستاده است که هر قسم، هر نوع بیماری که باشد ما علاج میکنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میفرماید؟ والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا. وقتی که شما میگید ما هر قسم مرض را علاج میکنیم، پس الله تعالی این قسم بیماری های را مسلط میکنه برای شما که در اسلاف شما نبود. فرعون ظالم حکمران بود، الله رب العالمین برای آن عذاب طاعون را مسلط نکرده بود، بلکه آب آنها را خون جور کرده بود و شپش را مسلط کرده بود برای عذاب آنها. لیکن این قسم بیماری الله می فرماید که برای شما مسلط میکنم که شما علاج آن را پیدا نمیکنید. دوم، ولم ينقص المكيال والميزان. وقتی که شما در طول و ترازو کمی میکنید، الله تعالی 3 قسم عذاب را مسلط میکند به خاطر یک کمی در طول و ترازو. الا اخذوا بالسنین. اول، قحط سالی را مسلط میکنم برای شما. دوم، و شدت المعونه، تنگ دستی، حالات مشکل، زندگی سخت را برای شما مسلط میکنم. امروز خودتان ببینید، حاجت به تشریح ندارد. وقتی شما در طول و ترازو کمی میکنید، به قسم دروغ یک سودا را میخرید و میفروشید، بالای ما و شما 3 قسم عذاب را الله مسلط میکنه. قحط سالی میارد، و شدت المعونه، و
از حالات سخت، زندگی سخت، کاروبار، تجارت، هیچ معاملات پیدا نمی شود. امروز یک مهمان پیش ما و شما می آید، به خاطر اکرام او قسم طعام را اگر ما و شما پیش نکنیم تا او وقت میگه اکرام ضعیف نشد. میگه در دور صحابه یک مهمان می آمد، مهمان نوازی آن را با آب، نان خشک و نمک می کردن. سبحان الله، اکرام ضعیف شد. امروز یک توی ما و شما، عروسی که در معاشره ما و شما می شود، قسم طعام، قسم رواج ها را تا که در آن مجلس اگر نباشد میگه عروسی درست نشد. میگه شدت المعونه است، عذاب از طرف الله. به خاطر چی؟ یک وجه، ولم ينقص المكيال والميزان. در طول و ترازو وقتی که کمی شود این قسم عذاب را الله مسلط میکند. از خاطر یمی یک دختر را که تو پیدا میکنی و او را پرورش میکنی و او را تا یک شخصی میدی، به خاطر پول این میرود به امریکا، میرود به اروپا، میرود به ترکیه و کجا در راه ها چی مشکلاتی را میبیند، چی گناهایی نیست که او نکند. چرس میزند، شراب می نوشد، قماربازی میکند، زنا میکند، چی گناهایی است که او نکند. باز چرسی جور میشود، میآید چند روپیه میارد به خاطری که دختر شده بودی. باز تو دختری نازداره خود را پرورش کرده در یک شخصی چرسی، در یک شخص قماری، در یک شخص بینمازی میدی. و مردم از الله خوف کنید، این عذاب است که جوان افغان را، جوان موحد را به خاطر چند روپیه به کجا روان میکنی. در راه چی مشکلات سر او میآید. و شدت المعونه است، زندگی سخت، حالات سخت. و جور سلطان علیهم، سوم عذاب پادشاه ظالم را بالای شما مسلط میکنه. و جور سلطان علیهم، امروز ببینید پادشاه ظالم بالای مسلمان حکمرانی نمیکند، ظلم نمیکند، هر حکمی که اونا میده امور اجرا میکنن. بس سوم ولم یمنعوا زکات اموالهم، وقتی که اینها زکات مال خود را منع کند، زکات مال خود را ندهد، باز چی می شود؟ الا منع القطر من السماء، الله تعالی از آسمان بارش را منع میکند، بارش را نمیریزاند. الله تعالی بارش را بند میکند. ولولا البهائم لم یمطروا، اگر این چارپایی ها، اگر این جانورها، اگر این حیوانات نمیشد، الله تعالی بارش را هیچ وقت نازل نمیکرد. الله اکبر. چهارم ولم ينقضوا عهد الله و عهد رسوله، وقتی که شما عهدی الله را میشکنید، عهد رسول الله را میشکنید، پیمان الله را میشکنید، پیمان رسول الله را میشکنید، باز چی میشود؟ الا سلط الله علیهم عدوا، الله تعالی بر بالای شما این قسم دشمن را مسلط میکند، من غیرهم، که دشمن از غیر شما میباشد. فاخذوا بعض ما فی ایدیهم، آنها میگیرد بعضی آن چیزهایی که در پیش شما است، میگیرد. الله اکبر. امروز ببینید حکم پادشاه ظالم، حکم دشمن را ما میچرانیم. هر حکمی که او میده، هر حکمی که او میده تو این چیز را جور کن، این چیز را سودا کن، اما حکم در معاشره ما شما شده است، این عذاب است. پنجم ومن لم تحکم الائمه، ومن لم تحکم الائمه هم بکتاب الله، وقتی که حکمرانای اینها، وقتی که این پادشاه ها، وقتی که این ائمه ها به کتاب الله حکم نمیکند، فیصله نمیکند، و یتخیروا مما انزل الله الا جعل الله بأسهم بینهم، وقتی که احکامی که رسول الله و الله میگوید آن را اختیار نمیکند، الله تعالی بر بالای اینها، در مابین اینها جنگ را، اختلافات را میاندازد که در مابینشان جنگ بانگ میشود. هیچ وقت آرامی نیست. که ببینید این حکومت ها امروزی را سعی کنید، یه حالا حدیث ظاهر است که من و شما اگر به ظاهری حدیث ببینیم که چه تفسیره زیبای رسول الله کرده، که ما بین اینها اگر این حکمران ها، اگر این حکومت ها با فیصله و قانون الله تعالی اگر فیصله نکنند، یقینا در ما بین اینها جنگ و بانگ، اختلاف، خانه جنگی، قوم جنگی،
حکمران جنگی می شود. حتی الامکان دیده می شود که امروز این حدیث و این تبصره زیبای رسول الله صلی الله علیه و سلم بر حالات امروزی دقیق است. ای کاش که من و شما این حدیث را بگیریم و این را حفظ کنیم و در ذهن خود جانشین کنیم که رسول الله چی یک تبصره زیبایی کرده. اگر زنده می بود رسول الله می دید حالات امروزی را چی می گفتن؟ سبحان الله. پس دوستان عزیز، بیایم از هر آن چیزی که الله و رسول منع کرده، شریعت اسلامی منع کرده، از آن خود را باز بکنیم، از آن خودداری کنیم و از هر آن چیزی که رسول الله حکم داده با آنها عمل کنیم. از آخر دعا میکنم که الله تعالی همه من و شما را با گفتار و فرامین رسول الله صلی الله علیه و سلم به احکام شریعت عمل کردن توفیق نماید. و بالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله.